اگه بخوای با یه آدم خودشیفته کنار بیای، راهش اینه که اصلاً باهاش مقابله نکنی. خیلی‌ها قاطی میکنن و فرق بین خودشیفتگی و اعتماد به نفس رو نمیفهمن. خودشیفتگی در اصل یه جور عدم اعتماد به نفسه که با ظاهر شیکتری نشون داده میشه. چطوری فردش رو بفهمی؟ باید ببینی تأثیرش روی بقیه چیه. آدم خودشیفته برای اینکه احساس امنیت کنه معمولاً بقیه رو کوچیک میکنه. ولی آدم با اعتماد به نفس نیازی نداره که به نظر بقیه اهمیت بده. در هر حالتی حس خوبی داره و احساس امنیتش رو حفظ میکنه. خیلی وقتا چیزهایی که تو حوزه خودیاری به عنوان توصیه زندگی ارائه میشه فقط خودشیفتگیه که به لباس اعتماد به نفس پوشیده شده و به قیمت گرون به آدم‌های کم اعتماد به نفس فروخته میشه. برای کسی که اعتماد به نفس نداره، رفتارهای خودشیفته‌ها شبیه اعتماد به نفس به نظر میاد، چون ظاهر کارها و حرفها مشابه است. اما برای کسی که واقعاً اعتماد به نفس داره، خودشیفتگی فقط یه جور عدم امنیت و ضعف داخلی به چشم میاد. اگه کسی ازم بپرسه که چطور باید با آدم خودشیفته برخورد کنم، جوابم ساده است. اصلاً نباید برخورد کنی.